یه پنکه برامون آوردن، همکار برامون آورده با ایراد روشن نشدن. بعد بردم که نگاه کنی یه مقداری حالا دستکاری شده. من این داخل برق زدم دیدم اصلا روشن نمیشه، ولتاژ تا آدم ورودیمون میاد ولی خروجیمون ولتاژ نداره. دوربین رو ثابت کنم بیابیشو براتون توضیح بدم. دوستان من توی آموزش قبلی گفتم با وسیله‌ای که روشن نمیشه شما از دم همون دو شاخه میگیری میای جلو ببینی آقا سیمت وصل ولتاژ میاد نمیاد. حالا میتونی با ولتاژ هم تست کنی، میتونی خیلی راحت و بی خطر با تست بوق مولتی مترت هم استفاده کنی. ناکن حالا این تست بوقه میبینی. بعد حالا ناکن من یه سر سیمم فاز نول هم ناکن اینه دیگه مشخصه. خب اینه ناکن این نول من، اینا فاز من. دیگه چی داریم سر ورودی مدار؟ یه دونه فیوز داریم سر راه فازمون. خب این فیوز هم سالم. بعد از اینجا میاد میره تو این خازنه، منبع تغذیه خازنی دیگه، میره تو این خازنه خارج میشه. این خازنه هم ظاهرا تعویضش کرده. حالا اینا میتونیم اینم تستش کنیم، شاید این خراب باشه، ولی این خراب بشه معمولا یه ولتاژ ریزی رو اینجا میندازه، ولی اینجا خروجی و من ولتاژ گرفتم 0 بود. حالا بهتون نشون میدم. این حالا دارم دونه دونه تست میگیرم که ببینیم به چه صورت. از خروجی خازن میاد اینجا ناکن، این خروجی خازن منه. از خروجی خازن میاد میره توی یه دونه مقاومت، این مقاومت 20 اوم 2 وات یا 3 وات اگه اشتباه نکنم، فکر کنم 2 واته. خب ناکن این مقاومت منم سالمه، 20 اومش داره نشون میده. بعد از اینجا میاد میره داخل چی؟ میاد میره داخل یه دونه سلف. اینجا ناکن این حالت استوانه‌ای ماننده این سلفه. علامت سلف هم روی برد نکشیده ولی سلفه. اینا اون وارنشیشو بردارم سلف هم باید تست بوق بزنه. ناکن اینم اوکیه. بعد از این سلفه کجا میاد؟ میره میخوره به یه دونه دیود اینجا یکسو میشه با یه دونه دیود زنر که اینجا هستش. خب بعد ما اینجا باید بگیریم ببینیم به چه صورت هستش دیگه. دیودمون رو میگیریم ببینیم دیود سالمه یا نه. بذارنش روی تست دیود. خب بذارمش داخل دوربین. خب تست دیودم این یه دونه دیود. خب ناکانی یه طرف داد، یه طرف هم ناکان متغیره. این عددش متغیره یعنی چی؟ یعنی خازن من داره شارژ میشه. بعد یه دونه دیود زنر اینجا داریم. خب این ناکان اینجا اتصال کوتاه داریم. خب نگاه کن دیود زنر رو نگاه کن، می‌بینی اتصال کوتاه هستن. خب دیود زنر من اتصال کوتاه، این نباید اینطوری باشه. یه توضیح هم بدم راجع به این دیود زنرها. ببین توی این منبع تغذیه خازنی‌ها دیگه نمیان 7812 و نمیدونم 7805 اینجوری استفاده کنن، چون یه منبع تغذیه ارزون میخوان درست کنن، میان با یه سری ساده ترین چیزا اون ولتاژی که نیاز دارن رو درست میکنن. مثلا میخوان 24 ولت درست کنن، میان یه زنر 24 ولتی میذارن. میخوان 12 ولت درست کنن، میان یه زنر 12 ولتی میذارن. اینم که چون میخوره سر آی سی یه زنر 5 ولتی معمولا. بعد شما اگه نمیدونستی ولتاژ این چیه باید نگاه کنی به چی خورده. نگاه کن حالا من اینو نگاه کنم، یه پایش اینجا اومده رفته خورده به دیود من. خب از این ور بعد یه طرفش هم میاد میری میخوره به یکی از پایه‌های آی سی من. وقتی مستقیم خورده به پایه آی سی من یعنی چی؟ یعنی تغذیه این آی سی منه اینجا. بعد این آی سی ها معمولا با 5 ولت کار میکنه. حالا میگم شما اگر ندونستی ولتاژشو از کمترین ولتاژی که داری مثلا میای 5 ولت میندازی بعد 12 ولت میندازی، اینطوری از بالا شروع نکن. حالا مثلا یه برد اتو بیاد، اتوها معمولا 24 ولته، یه دفعه نیا مثلا یه دونه زنر 24 ولتی بندازی، چون ولتاژ زنر 24 ولتی بندازی ولتاژ 24 ولت میفته رو آی سی مرخص میشه. ولی اگه زنر 5 ولتی بندازی، خب آی سی اگر 5 ولتی باشه آی سی آسیب نمیبینه دیگه، از همون کم شروع میکنی. اگر دیدید باز دوباره روشن نشد میبینی شاید مثلا ولتاژش 12 ولته، یعنی از کم شروع کنید که از ولتاژ پایین شروع کنید که به آی سی تون آسیب نرسه. منم الان میام از روی 5 ولت شروع میکنم، یه دفعه نمیام 12 ولتی بندازم، چون نگاه کن اینجا من ریلی چیزی ندارم. اگر ریلی چیزی رو برد بود احتمال میدادم که از یه زنر 12 ولتی هم داشته باشیم. حالا میگم یه مقدار توضیحات هم دارم میدم که امیدوارم براتون مفید باشه. یه سیمش هم الان اینجا کنده شده، اینقدر اینو تکون دادم، اینم حالا وصل میکنم براتون برای یکی از دوراش، این زیاد مهم نیستش. ولی من اول بیام این زنره رو در بیارم، بذار اصلا تو برقم براتون بزنم ببینید که ولتاژ نداره
چون زنر اتصال کوتاه بشه ولتاژ رو میخوابونه، چون خروجی ما اگر اتصال کوتاه بشه ولتاژ میخوابه دیگه. خب این مولتیمتر، بعد خروجیمون رو میایم میذاریم روی خازنه یا دو سرش زنره، فرق نمیکنه. ببینیم اصلا ولتاژ ندارم. ولتاژ ورودی رو بخوام بگیرم میذارمش روی رنج AC، ولتاژ ورودیمو میگیرم با احتیاط. خب شاید دوربینه بده. اینی 223 ولت هم من دارم اینجا، ولی خروجی هیچی ندارم. خروجی خازن دیسی هم اینجا دارم، نکنه خازن صافی هم اینجا دارم. اینی روی این خازنه هم هیچی ندارم. زنره هم دست بذارن روش یه مقدار جزئی داره داغ میکنه. خب این ما حالا چکمون میره هم روی زنر هم میره روی آیسی، ممکنه آیسی اونم سوخته باشه، ولی معمولا تو اینجور چیزا زنره میسوزه. من زنره رو در بیارم ببینیم زنر خراب شده یا آیسی. خب هوی هم داغ شد. خب یه پایشو کندم ببینیم زنر اتصاله یا نه. یا کن زنرم اتصال کوتاهه. یه پایشو کندم که مطمئن بشم ایراد از زنره یا از آیسی. بعد حالا آیسی هم این تغذیه‌شو بخوام بگیرم از پشت برد میگیرم ببینم خود آیسی اتصال کوتاه نباشه که ظاهرا نیستش. من ویدیو رو استاپ کنم یه زنر 5 ولتی بیارم. خب نکن یه دونه دیود زنر سالم 5 ولتیه، یه دیود نیم وات هم هستش. نکن اگه یه طرف راه نمیده تستشو بخوای حساب کنی، نکن اگه یه طرف راه نداد بعد یه طرف راه میده. این تست دقیقش نیست، تست دقیقش با ولتاژه. باید ولتاژ کم کم زیاد کنی ببینی 5 ولت که بیشتر شد این آمپر کشیش بیشتر میشه توی منبع تغذیه که بخوای تست کنی. اون موقع متوجه میشی که زنر 5 ولت ثابت نگه هم داره یا نه. ولی خب یه دونه دیود 9 دیگه، زنر 9 احتیاج به این کارا نیستش، چون بعضی وقتا دیود زنر نشتی میده. یعنی این حالت تست دیودی که شما میگیری درسته ولی زیر کار که میره نشتی میده و ولتاژ رو درست میزون نمیکنه. جهتش هم که میخوای بندازی باید دقت کنی. میتونی دوتاش هم با هم موازی کنی، مقدار جریان کشیش بره بالا، یعنی جریان دهیش بره بالا دیرتر بسوزه. ولی یه دونه هم بذاری کفایت میکنه. همون نیم وات آوردم من. خب جهتشو درست انداختم. آره باید دقت کنم جهتشو اشتباه نندازم. خب اینو میزنمش داخل برق، داخل لامپ تست میزنم آورد تا مطمئن نشدم سالمه. همیشه میزنمش داخل لامپ تست. نکن صدا بوقش اومد. ولتاژشو بگیرم براتون. دکمه روشنش کدومه؟ اینو میگم همکار برای ما آورده، همینطوری در پیکرش باز. این پیچ میچاش هم حتی برای من نیاورده، همینطوری انداخته تو ماشین آورده. من دکمه روشن خاموشش اینه. نکن اینجا نوشته. ببینی پنکه شروع کرد کار کردن، مابقی دکمه هاشم کار میکنه. بعد حالا میخوای مطمئن شید خازن سالمه یا خرابه، اینجا باید دوستان ببخشید این حافظه گوشیم پر شد، ویدیو قطع شد، یه دفعه فیلم برداری قطع شد.
اینو داشتم توضیح میدادم دیگه. یه دونه زنر از این عوض کردم، مشکلمون حل شد. بعد میمونه برای ولتاژ گیری این خازنه. خب میزنمش داخل برق. خب این روشن. بعد حالا اینو میزنمش رو DC. خب نگاه کن چند ولت داره به من میده، حواسم به دوربین نیست. این خازنه رو بگیرم، داره 4.5 ولت به من نشون میده. اینو کجا بذارم که قشنگ دیده بشه؟ خب نکن، داره 4 و تقریبا نیم ولت به من نشون میده. این حالا همون نزدیک 5 ولت داره کارشو انجام میده، ولی خازنه حالا یه مقدار ضعیف شده، میتونی عوض کنی میتونی هم عوض نکنی، ولی من عوض میکنم خیالم راحت بشه. میگم دوستان من آموزش اصلی این بورد گذاشتم، یه دونه خازن باید از این تعویض کنم. بعد اینجا هم یه مقدار میبینی حالا نامرتبه دیگه، حالا چی بگم دیگه، اینا رو باید مرتبش کنم و دیگه بورد تحویل بدم بره. نکن اینجا دو تا رشته سیمش هم قطع شد، اینو چون من تکون دادم دو رشته سیمش قطع شد. اینا رو هم لحیم میکنم دیگه، ویدیو رو طولانی نمیکنم. دوستان امیدوارم این آموزش براتون مفید باشه. در نهایت اینکه هر جا هستی موفق و پیروز باشین.